حمد بحد مر خدای پاک را آکی مدد مستحق را حمد بحد مر خدای پاک را آکی مدد مستحق را آکه در آدم دمی دو روح را داد از طوفان نجات اونوح را آکه فرما داد قهرش باد را تا سجای داد قوم عاد را آکه لطف خیش را اظهار کرد با خلیل اسمار را گلزار کرد خداوند که هنگام سهر کرد قوم لوط را زیر و جبر کرد قوم لوط را زیر و جبر سوی او خصمی کی تیر انداختن پشکارش کفایت ساختن آکه آرا رب دریا در کشید نقراز سنگ خرا برکشید